بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و عرض ادب. محمد سلیمان احمدزایی با یک جلسه جدید خدمت شما دوستا قرار دارم. خب سعی کنین قسمت چپ ما شما گفتیم که اینجا به نام سرچ گفته میشه. زمانی که کلیک میکنیم اول خوبی سرچ با رن از گفتیم ما قبلا ویندوز کی یا رن داشتیم که یک پرابلم داشت که همیشه اگه یک پروگرام باز میکنه اول باید میفهمید که اون پروگرام با کدام نام باز میشه. اگه یک حرف از اون کم زیاد میشد کار نمیداد. مثلا زیاد شاگردا که نام میمدن نمیفهمن که برای باز کردن ورد باید وین ورد نوشته کنیم، میمدن تنها ورد نوشته میکردن یا ام اس ورد نوشته میکردن. ام اس ورد میگه کار نمیداد چون برای هر پروگرام یک نام مخصوص داشت. مثلا پاورپوینت پاور پی این تی باید نوشته میکردن، یعنی یک چیز متفاوت اگه نوشته کنین کار نمیده. بعدن با سرچ که ساختنی بسیار کار و مسائل آسان ساخت. فقط صرف می یک این نوشته میکنی دایرکتلی می اکسل برات سرچ میکنه. فقط می یک دبلیو نوشته کنی یا دبلیو او نوشته کنی دایرکتلی برات مثلا ورد سرچ میکنی اپلیکیشنی که با همون نام شروع میشه. یعنی کار ما رو بسیار آسان ساخته. فعلا سرچ که ما اینجا داریم داخل سرچ که میشین میبین اپلیکیشنایی که مثلا معمولا براتون پیشنهاد میکنه و ریسنت اپلیکیشن ها رو نشون میده. اول اینجا براتون میگم شما چیزی که سرچ میکنین تنها اپس میخواین، یعنی زمانی که نوشته میکنین مثلا نام یک اپلیکیشن یک نام نوشته میکنه مثلا دبلیو او تنها اون دبلیو او فایل هم سرچ بکنه، تنها اپلیکیشن سرچ بکنه، مثلا وبسایت هم سرچ بکنه، چی باید باشه. مثلا میتونید انتخاب کنید که داکیومنت باشه. مثلا در زمانی که من نام یک چیز نوشته میکنم در کاتگوری داکیومنت رو بپالا یا وبسایت باشه یا مشخص میکنیم مثلا ایمیل فولدر میوزیک در کجا بپالا. اپس باشه مثلا اگه اپس انتخاب کنم دبلیو نوشته میکنم یعنی تنها اپلیکیشن ها رو سرچ کن. کدام فولدر که با دبلیو شروع میشه رو سرچ نکن. اما معمولا چون آل انتخاب است، زمانی که ما شما اینجا آل انتخاب میکنیم وقتی که من یک چیز نوشته میکنم دبلیو او معمولا میبینه که مختلف چیزا چون آل انتخاب است تنها اپلیکیشن سرچ نمیکنه. اپلیکیشن سرچ کرد، سیستم اپس سرچ کرد، حتی برات میگه یک فولدر دیگه داریم، دو دانه سیتینگ داریم با مینا. کلیک کنی فولدرش هم نشون میده هوم سی سی پی داخل از این مثلا سی پلاس پلاس، یعنی فایلی که مثلا دو با دبلیو او مثل ورکس ایگا داشت کوشش میکنه که هر چیز سرچ بکنه چون آل انتخاب بود. خب بعد از بخش سرچ پولیش یک چیزی داریم به نام کورتانا فقط مثل وایس اسیستانت وارسته. فقط اینجا می مایکروسافت اکانت کلیک میکنی ساین این، از طریق مایکروسافت اکانت ساین این میکنی. اگر نداشته باشین خب میرین یک اکانت درست میکنین. ورک اور اسکول اینجا خیلی رواج نیست، خود اونجا برای هر نفر در مکتب داخل میشه برای یک اکانت درست میکنن. خود انتخاب میکنین کانتینیو برش کلیک میکنید. در صورتی که اینترنت مشابه داشته باشه می ساین این میکنه داخل می بخش کورتانا. این عین مثل وایس اسیستانت وارست، مثلا سیری وارسته، مثلا اپل ما شما سیری داریم یا مثلا سامسونگ وایس اسیستانت داریم، گوگل اسیستانت. سری صدا میکنی که مثلا یک اپلیکیشن آواز کنه یا یک سرچ صدا میکنی که رئیس جمهور آمریکا مثلا کی است دایرکتلی برای جواب میده. اینجا یک چیزی که ما شما داریم به نام تاسک ویو. یک اپلیکیشن که ما تو باز میکنیم میره به نام تاسک میگن. تاسک ویو وظیفه‌ش چی است؟ مثلا ما شما اگر 4 5 تا 6 تا تاسک مثلا خیلی اینجا اپلیکیشن های زیاد رو باز کرده باشیم جای بسیار کم مونده باشه، باز میتونیم برای چی کنیم؟ ما بگیم خیلی ما ورچوال دسکتاپ ایجاد میکنیم، یعنی چند تا دسکتاپ مجازی ایجاد میکنیم که باز هر دسکتاپ کلیک بکنیم مثلا اون چند اپلیکیشن ما باز باشه در همون تو کلش که ادوات یک جایی نشان نده. مثلا ما جون پاورپوینت رو باز کردیم، مثلا یک بارم نوتپد رو باز کردیم مینیمایزش میکنیم و یک دانم پینت مثلا باز کردیم. اما میگم مثلا اضافه تر از این جایی ندارم، میخوایم یک دسکتاپ دیگه ایجاد بکنیم، باز دو دسکتاپ بعضی چیزا رو جور کنیم. با اینجا کلیک میکنیم. اول خب این قسمت که نشون میده میگه شما فعلا در دسکتاپ قرار داریم 4 تا اپلیکیشن باز هست. پایینتر باز چیزایی که قبلا باز کردین نشون میده، شکل هیستوری نظر به تاریخوار نشون میده. کل چیزایی که باز شده در کامپیوتر منظم تا به 20 آگوست کلش بر ما اینجا نشون میده، یعنی شکل هیستوری واره. برای فعلا ما اینجا کلیک میکنیم میگیم نیو دسکتاپ، یک دسکتاپ جدید بر ما جور کو. اینجا دسکتاپ 2 ایجاد شد، دسکتاپ 1 دسکتاپ 2. در دسکتاپ رو سگن هیچ کدام اپلیکیشن باز نداریم، فرش تازه میتونم مثلا میگم من در اینجا مثلا کنترل پنل باز دارم امرای مثلا مایکروسافت ورد، مثلا اینجا ما دو چیز باز داریم. حالا هر زمانی که ما میخوایم دوباره پس در دسکتاپ قبلی بریم با اپلیکیشن قبلی فقط اینجا کلیک میکنم و کلیک میکنم دسکتاپ 1. در دسکتاپ 1 سگن پاورپوینت، نوتپد، پینت اینا باز است. در دسکتاپ 2 که ما شما میریم دسکتاپ مجازی و حساب ورچوال دسکتاپ، در اینجا مثلا کنترل پنل و ای باز است. و اگر ما شما مثلا کدام وقت دسکتاپ بستم بکنیم دیلیت بکنیم بخیر دسکتاپ اینجا بهم بگیم مثلا دسکتاپ تو رو بخیر دیلیت کو، دیلیت کلوزش میکنیم. فایل ما دیلیت نمیشه. فایل سگن 4 فایل بود، 2 فایلی که به دسکتاپ تو داشتم مثل کنترل پنل و داکیومنت ایام انتقال میکنه به دسکتاپ 1. حالا ما شما اینجا بهم سگن بجای 4 3 فایل میبینیم که 5 فایل اینجا باز داریم، بخاطر اینکه فایلی که در رو دسکتاپ هم داشتیم او حذف نمیشه و انتقال میشه به اینجا.
خب بعد از ما شما مایکروسافت ایج داریم، بازی براتون میگم، یک براوزر مایکروسافت است. البته مثلا ما براوزرها داریم مثل گوگل کروم داریم، براوزرها داریم مثل موزیلا فایرفاکس، خب خیلی زیاد هست. یک زمان به نام اینترنت اکسپلورر برشون میگفت از مایکروسافت، فعلا به نام مایکروسافت ایج یک چیز را ساخته که همیشه وب سایت رو ما میتونیم داخل ازی باز کنیم. خب فاست کار میکنه، از این استفاده بکنیم نسبت به دیگه بهتر است. فایل اکسپلورر داریم، یک فولدر از حقیقت به نام فایل اکسپلورر. هر فولدر که ما شو باز کنیم، مثلا ما شو داخل ما کامپیوتر بریم، مثلا درایو سی یک چیزا میخوایم باز کنیم، این استراکچر که باز میشه به نام فایل اکسپلورر برش میگه. یعنی ما شما از طریق قزمی استراکچر فایل خود اکسپلور میکنیم، فایل خود باز میکنیم، داخلش میشیم. داخل از بازی مثلا کماند که کلش هست، کلش باز براتون میگم. فایل اکسپلورر که یک روز خواندیم، مثلا هومش چی میکنه، شیر ویو، داخل از کلی می آپشنش باز مکمل کار میکنیم. خب یک چیز به نام مایکروسافت استور داریم، یعنی مثل اپ استور موبایل ها کار میکنه، یا گوگل استور واره، مثلا پلی استور واره که میرین داخلش اپلیکیشن اینترنت داشته باشین. در اینجا مثلا باز کاتگوری میده، شبش اپلیکیشن، گیم و غیره و غیره. خب سرچ میکنین، بعضش فری است، بعضش مثلا با پول هست. اونایی که فری است میتونین دانلودش بکنین. یک چیزی که ما شما نام ایمیل داریم، مثلا اگه ما بخوایم به کسی چیز را ایمیل بکنیم، یعنی تو ساین این میکنیم. مثلا در موبایل ما حالا ایمیل یاهو ما ساین این کردیم، جیمیل ما هر زمانی که ایمیل ما میخوایم چک بکنیم دیگه هر بار ساین این نمیکنه، فقط همون جیمیل کلیک میکنیم، نشون میده ایمیل که اومده رفته. بعد از اینکه ساین این کردین، اون همیشه ایمیلاتون رو بخواین یک چک بکنین، یک کنترل بکنین، دیگه همیشه اونجا لاگین شدگی شما رو نشان میده. پس ایمیل رو کار میکنم. و این قسمت تاسکبار هم گفتم اپلیکیشنایی که ما خودمون باز میکنیم، اونجا دانه چی میشه ذخیره میشه کلش. اینجا یک چیزی که ما شما نام پیپل داریم. زمانی که ما شما سر از کلیک میکنیم، مثلا اپلیکیشنای مثل اسکایپ یا مثلا از طریق بعض اپلیکیشن‌ها که شما داخل شده باشین، ساین این کرده باشین داخل اکانت اسکایپ، تا مثلا کلیک میکنین، بعد اون آدمایی که در کانتکت دارن از دانه اونجا نشانش میده. و هر وقت خواسته باشین به اونها میتونین مسیج کنین، دیگه بکنین. و معمولا با اسکایپ و بعض اپلیکیشنایی که او رقم استفاده میشه، واتساپ یا شامل از این نمیشه، واتساپ یا میبینید که جدا نشان میده. خب بخش کلاود رو براتون پیشتر گفته بودم. بعضی شما در اینجا یک چیز دیگه داریم، مثلا اینجا که کلیک میکنید بعضی از سیتینگ ها رو اینجا نشان میده، مثلا سیتینگ های مثل ویندوز سکیوریتی اکشن سنتر برای ما نشان میده، باز کنترل پنل رو میخوانیم. آنتی ویروس خود ویندوز است، یعنی نیاز به آنتی ویروس دیگه هم نداریم. با دیفالت آنتی ویروس که در خودش اینستال است، میتونیم رو ترن آن بکنیم، میتونیم مثلا کامپیوتر خود یک بار آنتی ویروس خود اپدیت بکنیم، بعد از اون میتونیم از جا کامپیوتر چی کنیم، یگانو اسکن بکنیم یا یگانو چیزای دیگه. گرافیک کارت ما رو از این نشان میده، روز ما شما قبلا خوانده بودیم. خب مثلا مایک ما شما رو نشان میده. وقتی که مایک ما شما کار بکنیم، معمولا مایک اینجا نشان میده. مثلا فعلا چون ریکورد داریم، مایک در کار هست. اگه مثلا مال ریکوردینگ بسته کنیم، مایک آف میشه. این فقط نشان میده که یا ریکوردینگ اندر ریکوردینگ است یا از مایک فعلا استفاده میشه نمیشه، اونجا نشان میده براتون. در بخش ویلیام لاسپیکر فقط کم زیاد میکنین. اگر چون فعلا وصل باشه، خب از نظر به مانیتور چون به ال سی دی وصل است، فعلا از مانیتور ما شما صداش کم زیاد میکنه. اگر دیسکانکتش بکنیم، باز وقت میای از خود لپتاپ کم زیاد میکنه. کلیک راست زمان سر شما میکنیم، مثلا برای ما شما ساوند سیتینگ باز میکنه که باز خود کنترل پنل بر دیتیل ساوند سیتینگش براتون میگم. ویلیام میکسر داریم، از اینجا میتونیم مثلا مشخص بکنیم که مثلا از خود اپلیکیشن رو داخل اپلیکیشن ها میشیم، مثلا از اپلیکیشن داخل سیستم ساوندز که میشه، ساوند مربوط خود سیستم که میشه، ساوند خود مانیتور که میشه، دیوایس میتونیم از اردوش همزمان با شما صدایش کم زیاد بکنیم. یعنی جدا میتونیم تعیین بکنیم بعضی اوقات صدای هم اپلیکیشن ها رو و هم خود سیستم ها. مثلا استریو ست اپ داریم، مثلا اگر خود فعلا سیتینگ تلویزیون اینجا برام نشون میده. اگر ما مثلا کیبل دیسکانکت بکنیم، از خود کامپیوتر فقط دولبی اتموس پار آن میکنیم که کمک سراوند ساوند میده. شما موبایل ها زمان آنش میکنیم صداش بهتر میشه. و یک چیز به نام ترابل شوتینگ دارم، کدام وقت ساوندتون مشکل باشه ترابل شوت کلیک میکنین، براتون بعض معلومات میده که این آپشن برو آن کو، این درایور رو برو دانلود کو غیره و غیره. بخش ساوند رو باز با دیتیل میخوانیم در کنترل پنل. این ساوند رقم مثلا برای هر اکشن در ویندوز یک ساوند تعیین کرده. زمانی که مثلا ما یک چیز فلش داخل میشه، کامپیوتر خاموش میکنیم، روشن میکنیم، بیتری مثلا لو میشه، یک ساوند داره. و مثلا خب هر چیزش ساوندش فرق میکنه. مثلا یک نوتیفیکیشن بیاد، خب این رقم ساوند ها داره به حساب هر چیز. بازم تو مخاطب بشه میتونیم برای بعضی اکشنایی که ساوند هم نداره خودمون ساوند اساین بکنیم، بازی به دیتیل میخوانیم. خب بالفرض مثلا بگیم که ما یک اکشن مثلا اینجا حرف مثلا مینیمایز یا ماکسیمایز، مثلا میگم که اینجا لیست ساوند ها باز میشه، یک ساوند انتخاب میکنم، تستش هم میکنیم، ساوند چیز مثلا ما انتخاب کردیم، اوکی. واسه ما بگیم هر صفحه که ما ماکسیمایز میکنیم دیگه این ساوند داشته باشه، که ماکسیمایز که میکنم هم ساوند داره. در ریستور ساوند نداره، در مینیمایز ساوند نداره، فقط در ماکسیمایز هم ساوند داره، چون ما برش ساوند تعیین کردیم. امروز اگر نمیخواستیم باز ساوند با دیفالت هم داره، خب ما انتخاب میتونم کامل انتخاب کنم نو ساوند، اصلا هیچ ساوند نداشته باشه هیچ کدوم اکشن ما، یا بگیم نه ویندوز دیفالت یا مودیفاید یعنی چیزی که ما مشخص کنیم که فلان چیز این رقم ساوند داشته باشه، فلان چیز رقم، یا میگم نه ماکسیمایز هم ساوندش هیچ نمیخوایم، میگیریم نن
حالا کماند ماکسیمایز ساوند نداره. خب باز رو به دیتیل در بخش ساوند میخوانیم. در اینجا ما شما میتونیم تعیین بکنیم که بای دیفالت وای فای ما شما مثلا اگر بخوایم از یک جای وای فای بگیریم فقط وای فای آن میکنین، لیست از وای فای نشون میده. اگر آف باشه در حالت آف یک آفش بکنم، مثلا در حالت آف میتونیم ما شما برش انتخاب بکنیم که وای فای ما اتوماتیکلی خودش آن شه. خب باز تایمش تعیین میکنیم. اگر منولی رو انتخاب کنیم یعنی خودش هیچ وقت آن نشه، تا خودمون آن نکردیم هیچ وقت آن نشه. اما بگیم نه در یک ساعت، در 4 ساعت یا در یک روز، مثلا اگر انتخاب کنیم in 1 hour within 1 hour، بعد از یک ساعت دیگه اتومات خودش آن میشه. خب ما منولی رو انتخاب میکنیم. اون اگر آن بکنیم دور بر وای فای که از هر 4 بغل باشه برای ما شما نشان میده. اما که مثلا آن تندهی زیاد قوی داشته باشه، مطلب زیاد نزدیک ما شماست، میتونیم با کانکت بکنیم اگر پسوردش باشه. ما شما اینجا چیزی به نام هات اسپات داریم. اگر اینترنت موصل باشه میتونیم مثلا به موبایل یا به لپتاپ دیگه هات اسپات بدیم، مثلا هات اسپات موبایل بره. ایرپلین مود مثلا تلفن واسه مثلا اگه میگن اصلا چه آنتن نده، میتونید چیکن آن بکنین. مثلا موبایل ها اگه شب خواب میکنین اصلا در ایرپلین مود میمونه، شک اصلا نه باز وای فای کار میکنه نه بلوتوث نه هیچ کدامش. پاروز ما شما یک چیز دیگه داریم در بخش باتری نشان میده. برای فعلا مثلا باتری ما شما 65% چارج داره که 2 ساعت و 21 دقیقه دیگه میشه. در کدام مود هست پاور مود شما اگر انتخاب میکنیم مثلا بیست پرفورمنس لپتاپ نشان میده، یعنی کوشش میکنه پروسسور حد اکثر کار بکنه و خیلی خوب رزالت بده. گرافیک کارت ما، جی پی یو ما، همه چیز ما. اگر انتخاب میکنیم مثلا بیتر پرفورمنس هست، مثلا اگر انتخاب میکنیم مثلا بیتر باتری هست، یعنی پرفورمنس خود ویندوز خود پروسسور یا ما شما خود به شکل کار میکنن، باتری باز خوب پرفورمنس داره، یعنی چون او پروسسور خود یک ذره ضعیف چیز خود کار خود ضعیفتر میشه، باتری ما خوبتر فعالیت میکنه. اگر بخوایم مود انتخاب بکنیم باز برام باتری سیور مود برش میگم. در این حالت باز کوشش میکنه که پروسسور خیلی ضعیف کار بکنه، جی پی یو کامل دیسیبل میشه تا اینکه مثلا چی بکنه اما باتری لایف باتری اکستند بکنه، یعنی برام زیاد کار بکنه. معمولا باز ما با قدر زیادی بیخی های هم انتخاب نمیکنیم، مثلا بیخی لو هم انتخاب نمیکنیم، معمولا در بیتر پرفورمنس میمونیم که هم پروسسور درست کار بکنه. مثلا نظر به هر کدومش تایم باتری هم میبینید فرق کرده میره. مثلا اگه 3 ساعت انتخاب بکنیم کمتر انتخاب میکنیم میبینید که چیزش باز تغییر کرده میره، خودمی تایمینگ میشه. یک چیزی که ما شما با نام میت ناو داریم. این میت ناو مثلا ما شما خواسته باشیم مثلا یگان کانفرنس کال یگان 4 5 نفر یا 10 نفر مثلا همزمان دیده باشین که مثلا با هم یک میتینگ می داشته باشن، امیر هم شما میتونید مثلا داخل یک میتینگ جوین شین، وایت بورد براتون باز کنید یا فول اسکرین اسنپ. فول اسکرین اسنپ کلیک کنید که مکمل از روی دسکتاپ ما یک اسکرین شات گرفت. بعد باز برای از یک خواسته باشین روی اسکرین شات ما شما با قلم ها چیز نوشته بکنیم، هایلایتر کار بکنیم، یگان چیز کم و زیاد بکنیم، در حقیقت اسکرین شات میگیره. باز بعد مثلا موبایل در روی اسکرین شات میتونیم کارهای انجام بدیم. اما برای اسکرین شات گرفتن باز چندین طریقه داریم، باز کار میکنیم. این همون کیبورد بود که خواندیم پیشتر. با دیفالت اینا قدر استفاده نمیشه، از خاطر آن میکنه آف میکنه. هم بٹن کیبورد آف میکنیم، هم پیشتر گفتیم اسکرین شات میگیریم، هم پیپل. اینا چیزایی است که قدر با دیفالت در ویندوز آن نمیشه، بخاطر که ما وظیفه‌اش کار کنیم ما آن کرده بودم. در بخش دیت اند تایم کلیک میکنیم برای ما شما فقط ساعت تاریخ نشان میده. یک چیز به نام اجندا در اگر آن کنیم میتونیم مثلا شما براتون یک ایونت تعیین بکنید، مثلا بگید که مثلا سالگرد مثلا احمد است، در کدام تاریخ کدام ساعت بازی رو سیو میکنیم، من یک اجندا اونجا ثبت میشه. اکشن سنتر که باز میکنیم اینی قسمت نوتیفیکیشن های ما رو معمولا نشان میده، یک پیام، یک مسیج، یک چیز اینستال شده باشه یا یک چیز باید اپدیت بکنیم یا یک چیز رو اسکن بکنیم، یک معلومات میده. پایین اینجا یک دکمه میده بشه با نام کلیر نوتیفیکیشنز کلش پاک میکنه. این کلاپس اگه انتخاب کنیم معمولا فقط همون چیزای مهمش همون 2 3 4 دانه که در معامل است اون رو نشان میده. اگه بگیم نه اکسپاند باشه بازش بکنه. در اینجا کدامای از بعضی کامپیوترها 5 تا بعد 6 تا بعد 7 تا 8 تا اینا رو مثلا چطور ما کم و زیاد میکنیم. این قسمت ما شما میریم به نام manage notifications. در اینجا که آمدیم میتونیم این قسمت بریم به نام edit your notifications. زمانی که آمدیم میتونیم مشخص بکنیم، مثلا اگه برش بگیم که من اینی رو انپن میکنم، لوکیشن ها ایرا من پن میکنم، ایرا من پن میکنم و حتی ایرا من پن میکنم. حالا که ما شما کلوز بکنیم مثلا در بخش اکشن سنتر فقط این چیزا رو نشان میده، دیگه چند کماند دیگه رو نشان نمیده. اگه بخوایم بگیم نه اونا باید باشن همشون، اونا باز فقط صرف اینجا میریم و اینجا کلیک میکنیم اد کلیک میکنم، ما برایتنس هم میخوایم و فوکس اسیست هم میخوایم، لوکیشن هم میخوایم، اسکرین اسنپ هم میخوایم. دن دیگه پس هم چیزا رو ما شما آوردیم. get notification from apps from sender apps. اگر ما شما کنیم مثلا از کدام اپلیکیشن ها با ما نوتیفیکیشن بیاد، نوتیفیکیشن در لاک اسکرین که می باشیم آیا در اونجا نوتیفیکیشن نشان بده یا نه. دیگه برای ما شما مثلا incoming calls یگان وقت زنگ داخل لاک اسکرین که باشه نه یگان زنگایی که صرف اسکایپ گپ ها میاد داخل لاک اسکرین بیاد یا زمانی که وارد شین بیاد.
allow notification sounds، هر زمانی که یک نوتیفیکیشن میده صدا داشته باشه یا نداشته باشه. خب معمولا اینا رو آن میکنین. سجستشن براتون بتونه تایگان خینجه میگن سجست میکنه که مثلا ویندوز تبلیغ کنه دیگه اینا آن میکنین. از طرف کدام اپلیکیشن ها نوتیفیکیشن به مثل که موبایل داریم میتونیم مشخص بگیم که از طرف واتساپ دیگه به ما نوتیفیکیشن نبیه، یا از طرف فلان اینستاگرام دانه آن آف میکنین. هر اپلیکیشن ما باشه بگیم مثلا از طرف فلان سافت‌ویر بکاپ یا مثلا الارم باز رو آف میکنین. مشخصا دیگه از طرف از این سافت‌ویرها برای شما نوتیفیکیشن نمیه. داخل نوتیفیکیشن ها هم چیزایی که داریم مثلا وای فای موضوع بیشتر است میفهمین. باتری سیور که انتخاب کنیم میگه مستقیما اینی آپشن انتخاب میکنه. چیزی انتخاب کنیم چیزی کلیک میکنیم باتری سیور دایرکتلی هم مود انتخاب میکنه. اگه آفش کنیم دوباره پس میریم مود قبلیش. بلوتوت اصلا آنش میکنین یا آفش میکنین. یک چیز بنام نیر بای شیر داریم. مثلا یک سری که ما آن میکنیم که بلوتوت است که آن باشه یا آف باشه. یک باز نیر بای شیر داریم، مثلا که ما در موبایل سامسونگ داریم اونم کویک شیر. که اگه ما یک فایل زمانی که میخوایم شیر کنیم ما اونجا آپشن چیز اول آن میکنیم در بخش نوتیفیکیشنز یک چیز داریم کویک شیر داریم. اول رو آن میکنیم، بعد از یک فایل انتخاب میکنیم شیر، باز بعد از نیر بای شیر یا کویک شیر باز لپتاپتون در لیست از نشون میده. اصلی همون لایت دارکنس این فقط صرف اون که طرف شب که ما شما آن میکنیم حالت بلو لایتش یکم کمتر میشه. یکی باشه تو تاریک میشه روشن میشه بزرگ در بخش دیسپلی میخونیم موجود های حساب است. هارد اسپات هم میفهمن، ایرپلین مود میفهمن، نیر بای شیر گفته بودم یا اون سیتینگ های عمومی ویندوز برام باز میکنه، از اینجا باز میشه، از اینجا سیتینگ باز میشه و از جای مختلف دیگه میتونیم سیتینگ باز بکنیم. خب در اینجا ما شما چیزی به نام نتورک داریم. نتورک این بخش میگه پیشتر که ما شما کار کردیم. زمانی که ما شما سر از کلیک میکنیم مثلا وای فای باز میکنه و ایرپلین مود و غیره و غیره. کانکت است. اگه ما شما خواسته باشیم به وسیله از میتونیم مثلا با یک پی سی کانکت شیم، مثلا با یک مانیتور با یک تلویزیون میتونیم کانکت شیم اما به شکل وایرلسلی. خب بازی فرق میکنه اون تکنولوژی که باشه کانکت میشین باید چی باشه؟ باید مثلا بلوتوثی که پارا سپورت بکنه. پروژکت داریم. آپشن پروژکت ما شما کار کردیم در خود لپتاپ ها میجه کلید داره در F8. و در اخیر از شما دوستای عزیز تقاضا میکنم که اگر ویدیوها براتون مفید قرار گرفته باشه برای حمایت از ما و رشد کانال ویدیوها رو لایک بکنین، کانال سابسکرایب بکنین. با امید دیدار در جلسات بعد و السلام.